بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الأربعون النووية يعني شل حديث إمام النووي للإمام الحافظ الفقيه أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. يعني أزوني إنش الحديث أزوني إمام حافظ فقيه أبو زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي أست. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. يعني حديث هاشتم از ابن عمر، يعني از عبد الله بن عمر رضي الله عنه رضي الله عنهما روایت میکنند که پیغمبر صلی الله علیه و علی آله و سلم گفت: به من فرموده شده است که با مردمان جنگ کنم تا گواهی دهند که نیست هیچ معبود بر حق جز الله و محمد پیغمبری الله است، و تا آنکه نماز برپا دارند و زکات بدهند. اگر چنین کنند خونها و مالهای خود را از من باز خواهند داشت. یعنی یگانه راهی که جان و مال خود را نگه می‌دارد همه گفته های در بالا ذکر شده را با جا آوردن است، مگر آنچه به حق اسلام ثابت شود. یعنی اگر مثال اینجا برای چی استثناء کرده شده است، یعنی گرچنده که همین گفته های بالا را به جا آورد و در بعضی حالتها خونش را ریختن واجب و حتمی می شود، مانند قصاص و هاکذا، مگر آنچه که به حق اسلام ثابت شده، یعنی که حق اسلام رو پایمال کند با چنین جزا گرفتار می شود. و حساب ایشان بر الله تعالی است. یعنی اگر مبادا با کسی ندوند دزدی کردنی او را زنا کردن شد، دیگه کارهایی بدشه، یعنی که بعضی کارهای هستن که بعضی گناه هستن که باعث ریختن خونی اون می شود، گرفتن مال اون می شود، اینا را چنان انجام دهد که هیچ کی نبیند. در این حالت پیغمبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که حساب ایشان بر الله تعالی است، این او را الله تعالی خودش خواهد میبخشد، نخواهد نه. این حدیث را امام بخاری و مسلم روایت کردند. صلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. والحمد لله رب العالمين.